ادامه بخش چهره‌های ماندگار. اسماعیل سامانی. اسماعیل سامانی ابرمرد خرد و سیاست. بعد این پیروزی اسماعیل سامانی تمام سرزمین تاجیکان، ماوراءالنهر و خراسان را زیر پرچم یک دولت مقتدر و متمرکز سامانیان متحد نمود. شاید همین صفت‌های حمیده اسماعیل سامانی بود که او را در عرصه تاریخ چون شخصیت فوق‌العاده سیاسی اعتراف نموده بعد انوشیروان برایش عنوان افتخاری شاهی عادل را سزاوار دانستند. از این جهت روزگار و مبارزه اسماعیل سامانی در متحدسازی و سرجم آوردن خلق‌های پریشان آریایی نژاد ماوراءالنهر و خراسان یک پدیده عبرت‌آموز تاریخی است. خدمت بزرگ تاریخی اسماعیل سامانی و نیاگان او در آن بود که نظام نهایت منظم، مؤثر و فعال اداره مرکزی و محلی را بنیاد گذاشتند. این نظام عنصرها و ارزش‌های مهمترین دولتداری آریایی را احیا نموده با ارزش‌های تمدن گذشته و موجوده دور آمیزش داد. در نتیجه این نظام تجسمگر ارزش‌های بهترین دولتداری و با اعتراف اکثر دانشمندان متمدن‌ترین دولت زمان خود گردید. این نظام که با نام دیوان سامانیان مشهور است، نه فقط دولتی صاحب قدرت و نیرومند را ایجاد کرد و تحکیم بخشید، بلکه مناسبت عاقلانه و گوناگون شکل را در بین مرکز و ولایت‌ها بنیاد گذاشت. اسماعیل سامانی و وارثان شایسته او به تحکیم بنیاد معنوی و اخلاقی دولت اهمیت بزرگ داده، شخصیت‌های توانای علمی و فرهنگی را به اداره‌کنی کشور جلب می‌نمودند. اکثر وزیران سامانیان از خاندان‌های مشهور جیهانی، بلعمی و عتبی برآمده از جمله دانشمندترین افراد زمان خود به حساب می‌رفتند. زیاده از این، خود امیران سامانی دانش و معرفت بلند داشته در مجلس و محفل‌های علمی فعالانه شرکت می‌ورزیدند. گوناگون اندیشی حسن دولتداری سامانیان به شمار می‌رفت. در قلمرو این دولت نمایندگان خلق‌ها و دین‌های گوناگون اهلانه عمر بسر برده به کار و ساختار دولتداری خلل نمی‌رساندند. این پدیده نیز در تاریخ چون جهت عبرت‌آموز دولتداری سامانیان اعتراف شده است. دولت سامانیان باز یک رسالت بزرگ تاریخی داشت که با آن در علم تاریخ نگاری کمتر توجه ظاهر شده است. در عصرهای 9-10 یکی از عامل‌های مهم دولتداری آمیزش عاقلانه و ماهرانه ارزش‌های آریایی با معیارهای معنوی اسلام به حساب می‌رفت. سامانیان سینتز طبیعی و عاقلانه ارزش‌های آریایی را احیا نموده همزمان با رواج و تبلیغ مذهب امام اعظم مساعدت کردند. در نتیجه نظام سیاسی و اداره دولت ماهیت دنیوی کسب کرده، نقش آن در امور اجتماعی، معنوی و فرهنگی همچنان استوار ماند. این امکان داد که اعتبار دین بر اثر واقعات فاجعه‌بار مقاومت و برخوردها و قدرت طلبی‌ها خللدار نگردد و امروز ما با تکیه به تجربه دولتداری سامانیان دلپوریم که گوناگون اندیشی در تاجیکستان صاحب استقلال برای بنیاد یک دولت دموکراتی و دنیوی کمک میکند و در تحکیم صلح و آسایش در سرزمین باستانی ما مساعدت مینماید. دولتداری سامانی با احیای فرهنگ و تمدن مساعدت همه‌جانبه نموده در تامین مقام دولتی زبان تاجیکی کوشش‌های زیادی کردند. طلوع عالم شمولی زبان تاجیکی با تلاش و فعالیت این دولت و سروران صاحب خرد و معرفت پرور آن ارتباط ناگسستنی دارد. محض در همین دوره شعر رودکی عالمگیر شد و شاعران بزرگ ابو منصور دقیقی، ابو شکور بلخی، شهید بلخی، کسایی مروزی و دیگران اشعار گرانمایه ایجاد کردند. ابوالقاسم فردوسی با آفریدن شاه اثر جاودانه خود شاهنامه پرداخت. رشد به سابقه طب، تاریخ نگاری، جغرافیا، علوم طبیعی، فلسفه و علوم اسلامی نیز از بسیار جهت محصول فعالیت این دولت بوده است. ذکاوت علمی و ایجادی شیخ و رئیس ابو علی ابن سینا و علامه ابو ریحان بیرونی محض در دوران سامانیان تشکل یافت و شاهکاری‌های جهانی علم را به بار آورد. احیای تمدن تاجیکی رشد و نموی آن به دوران سامانیان و شهرهای باستانی بخارا و سمرقند راست می آید. با دستاوردهای فرهنگی گرانبها و ناتکرارش
جهانیان را در حیرت گذاشته است. این دوران راه علم و دانش را نه تنها برای مردم آریایی نژاد بلکه برای تمام بشریت فرهنگ دوست منور ساخت.